همه شهرها کوچه‌ها و خیابونایی دارن که برای مردم اون شهر خاطره انگیزن. بعضی خیابونا قدیمی و بعضی‌ها جدیدن. به همین علت برای قدیمی ترها و جوان ترها ارزش‌های مختلفی دارن. بعضی خیابونا هم هستن که مرکز کسب و کارهای خاص میشن و همین امر هم باعث شهرتشون میشه. حالا میخوایم با یکی از این خیابون‌های مشهور مشهد آشنا بشیم. خیابون راهنمایی مرکز خرید پوشاک هست. فروشگاه‌های عطر و زیورآلات هم در این خیابون پیدا میشه. لباس‌های مردونه و زنونه تقریباً سهم مساوی از این خیابون دارن. جوان‌ها برای پیدا کردن مدل‌های جدید به این خیابون سر میزنن. خیابون راهنمایی سرسبز است و پیاده‌روهای اون همیشه مملو از جمعیت. با وجود افتتاح مراکز خرید در نقاط مختلف شهر، این خیابون هنوز هم مشتریای خودش رو داره. خیلی‌ها معتقدن که خرید کردن از مغازه‌های درون خیابون خیلی بهتر از خرید کردن از پاساژهای. حس و حال بهتری داره و لذت خرید رو چند برابر میکنه. شاید همین موضوعی که خیابون راهنمایی رو هنوز شلوغ و پر رونق نگه داشته. اگر میخواید برای خرید به راهنمایی برید، توصیه میکنیم از خودرو شخصی استفاده نکنید. خیابون راهنمایی در قلب شهر مشهد در میان یکی از بولوارهای اصلی و شلوغ شهر، بولوار احمدآباد واقع شده. به همین دلیل احتمالاً برای پیدا کردن جای پارک به دردسر میافتید. اگرم خواستید غذا بخورین، نگران نباشید. فست‌فودهای خوبی تو این خیابون وجود دارن. حتی میتونین از دکه‌های ذرت مکزیکی یا سمبوسه خرید کنید که قیمت مناسب و طعم‌های خوبی هم دارن. اگرم خواستین غذای ایرانی میل کنید، میتونید سری به رستوران آبنوس بزنید. برج سلمان یه مرکز خرید لوکس برای کسایی هستش که دوست دارن از برندها خرید کنن. برای مثال، یکی از شعاب چرم مشهد تو همین برج واقع شده. اگر مسافر هستید و دوست دارین جای دورتر از شلوغی‌های اطراف حرم مطهر اسکان داشته باشید، میتونین از هتل ناهید استفاده کنید. هتل ناهید هتل قدیمی و جمع‌جور است که نقش راهنمایی 1 واقع شده و در کلاس هتل‌های معمولی جای می‌گیره. برای نماز خوندن یا استفاده از سرویس بهداشتی هم میتونین به حسینیه ولیعصر که در حاشیه خیابون راهنمایی واقع شده سر بزنید. میدون راهنمایی آخرین نقطه این خیابون هست. دور میدون اداره کل راهنمایی و رانندگی مشهد واقع شده که اسم خیابون هم به همین خاطر راهنمایی